کتاب فضائل الصحابه هست، مال احمد ابن حنبل هست، با تحقیق وصی الله محمد عباس در جلد دوم صفحه 652 از اکرمه از ابن عباس: ان علیًا کان یقول فی حیات رسول الله. علی در زمان حیات پیغمبر میفرمود ان الله عز وجل یقول افئن مات او قتل انقلبتم، تا اون جایی که ایشون میفرماید والله انی لاخوه، به خدا سوگند من برادر پیغمبرم، و ولیه، ولی منصوب از طرف پیغمبرم. اینا کلمه ولیه رو داشته باشه دوستان، من توضیح میدم. و ابن عمه و وارثه، وارث پیغمبر، وارث اموال پیغمبر که نیست، وارث کتاب و سنت. روایات متعدد ما داریم در این زمینه از کتب اهل سنت. و من احق به منی، از من شایسته تر برای خلافت کی هست؟ خب همین رو معجم کبیر طبرانی در جلد اول صفحه 107 ایشون مطرح میکنه والله انی لاخوه ولی و ابن عمه، و حاکم نیشابوری نقل میکنه این را در جلد سوم مستدرک صفحه 126. ملاحظه میفرمایید والله انی لاخوه و ولیه. برای شما عرض کنم و در جای دیگر در جلد چهارم صفحه 284 باز در اونجا حضرت میاد برای شما عرض کنم این مسئله را مطرح میکنه و ایشون حدیث را تصحیح میکنه. البانی در سلسله الاحادیث صحیح این را آورده، سنن ابی داود آمده، هیثمی آورده. یعنی این روایت که حضرت امیر سلام الله علیه میگه آقا انی لاخوه و ولیه، ولی از طرف پیغمبرم. اینی که عرض کردم کلمه ولی در ذهن آقایان باشد، این کتاب صحیح مسلم را عزیزان ببینن، الجامع الصحیح مال مسلم نیشابوری جلد پنجم صفحه 152 حدیث 4468. لما توفی رسول الله قال ابوبکر انا ولی رسول الله. پیغمبر که از دنیا رفت، ابوبکر گفت من ولی از طرف پیغمبرم. خب ولی رسول الله یعنی چه؟ یعنی من سرپرست پیغمبرم، نستجیر بالله، من دوست پیغمبرم، من ناصر پیغمبرم، یا نه کلمه ولی ولایت امریست، یعنی ولی امر از طرف پیغمبرم. باز خود خلیفه دوم که ثم توفی ابوبکر و انا ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم و ولی ابوبکر. وقتی ابوبکر از دنیا رفت، من ادعا کردم که من ولی از طرف پیغمبر و ولی از طرف ابوبکر هستم. پس اینی که حضرت امیر دارد انا ولی رسول الله و ابن عمه و من هو احق به منی، این دیگه واضح و روشن هست، هیچ شک شبهه‌ای در این نیست.